به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ، خدایی که سرشار از آرامش است، طرفدار سرسبزی و دانش است. درود میگم به همه شما بینندگان چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا که هستی حال دلت خوب باشه، اوکی باشی، برقرار باشی و در صحت و سلامت کامل باشی. توی این ویدیو هم قرار ذهنمون رو آزاد کنیم، از هیاهو شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم تا آرامش گرمای حافظ رو با هم بچشیم. بهت قول میدم که با دقت و موشکافانه پیام حافظ رو از دل غزل برات پیداش کنم، طوری که برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یه کمی هم دل بدی. قبلش هم دعا میکنم برای هممون، این که بتونیم خودمون رو بشناسیم، خودمون رو بپذیریم، با خوب و بد خودمون، زشتی و زیبایی خودمون، تاریک و روشن بودن خودمون کنار بیایم و بتونیم توی لحظه زندگی کنیم. از خود خدا میخوام به هممون کمک کنه وقت و انرژیمون و تمرکزمون رو صرف زدن ماسک نکنیم توی زندگی. سعی نکنیم اون چیزی که هستیم رو مخفی کنیم و اون چیزی که نیستیم رو بخوایم نشون بدیم، که با این کار جز این که خودمون توی پیله سردرگمی گیر بندازیم هیچ اتفاقی نمیافته و یه موقعی به خودمون میایم که میخوایم این کوله بار خودمون رو خالی کنیم، که نمیگم دیر شده، که بعد افسوس میخوریم یه لحظه قبطه که چرا این همه وقت صرفش کردم، این همه توجه میکردم به چیزی که اصلا هیچ ارزشی نداشتش. پس امیدوارم که به زودی همه راه خودمون رو بتونیم پیدا کنیم و تو مسیر رشد و تعالی قرار بگیریم. خب دیگه بدون زیادگویی میریم تو دل ماجرا، میزنیم به جاده، ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چجوری میخواد ما رو راهنمایی کنه، چه پیامی برای ما داره و چجوری میتونه چراغ راهی باشه برای مسیر زندگیمون. پس من سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای با هم ببینیم غزل امروزا. دارم از زلف سیاهش گله چندان که مپرس، که چنان ز او شده ام بی سر و سامان که مپرس. کس به امید وفا ترک دل و دین مکناد، که چنانم من از این کرده پشیمان که مپرس. به یکی جرعه که آزار کسش در پی نیست، زحمتی میکشم از مردم نادان که مپرس. زاهد از ما به سلامت بگذر، کین می لعل دل و دین میبرد از دست، بدان سان که مپرس. گفتگوهاست در این راه که جان بگدازد، هر کسی عربده‌ای این که مبین آن که مپرس. پارسایی و سلامت هوسم بود، ولی شیوه‌ای میکند آن نرگس فتان که مپرس. گفتم از گوی فلک صورت حالی پرسم، گفت آن میکشم اندر خم چوگان که مپرس. گفتمش زلف به خون که شکستی، گفتا حافظ این قصه دراز است، به قرآن که مپرس.
به این غزل شیرین. میدونی بعضی غزل ها خب واقعا نفسگیره، نه اینکه جذاب نباشه برام، نه اینکه شیرین نباشه، نه اینکه دوستش نداشته باشم، ولی بعضیا طنازی میکنه، میدونی، به رقص نغمه آواز میکنه. این از اوناست. بریم ببینیم پیامشو برای امروز. راجع به این غزل اینو اول بگم که این غزل 271 حافظ مال اون زمانیه که شاه ابو اسحاق در مسند کار نبود و به نوعی مثلا انگار در به در شده بود و پیش از گرفتاری و کشته شدنش سروده شده. و پیامی که برای امروز من و تو داره اینه که میگه از زندگی و مشکلاتش گله‌مندی، به نوعی از کرده خودت پشیمونی، با خودت درگیری. چقدر مناسبت داره با اون دعایی که اولش کردم. موهای تنم سیخ شد، برای خودم جالبه. میگه از دست خودت گله و شکایت داری، با خودت درگیری، به خاطر اینکه فکر میکنی آب در هون کوبیدنه، هرچه تلاش میکنی انگار مسیر موفقیت و زندگی واسه روی تردمیل دویدنه. ولی باید بدونی که زندگی مملو از سختی و مشکلاتشه و مرد راه کسیه که مبارزه میکنه. رینگ مبارزه نیست، بعضی موقع مبارزه کردن ممارست ورزیدنه، بعضی موقع مبارزه کردن شاید خیلی اسمشو بذارن در جا زدن، ولی کش کمانو دیدی، زه کمانو دیدی، وقتی میخواد رها بشه هی میکشیش عقب، بعد این از چله کمان تیر رها میشه، پرتاب میشه. بعضی موقع اون همون زهیه که داره میادش عقب و خیلی فکر میکنن تو داری در جا میزنی، خودت به خودت گیر میدی، میگی ای بابا حالا که چی. خیلی از مواقع برای اینکه یک درخت رو شما بخوای بندازی با تبر، تنه درخت رو بخوای جدا کنی، باید بشینی تبرتو تیز کنی، اون کندی و اون زنگاری که تبر بسته رو باید ازش بزدایی. و این حکایت خیلی از ماهاست که داریم خودمون رو آماده میکنیم، ولی به قدری مشکلات و زندگی سرعتش زیاده که ما فکر میکنیم داریم در جا میزنیم، ولی نه، موقع از چله کمان رها شدن تو هم از راه میرسه و اینو اطمینان داشته باش. پیام به ضرس قطع به یقین بهت این نوید و مژده رو میده که میگه تو جوهر این کارو داری، حالا همون نیتی که در سر داری. میگه فقط کافیه که به خودت مسلط باشی و اداره امور رو به دست بگیری. مطمئن باش که در انجام نیتت موفق خواهی بود. پیام به این نکته اشاره میکنه که میگه شرایط عمومی زندگیت نسبتاً خوبه، پس چرا خودتو گرفتار افکاری میکنی که نتیجهش رنج و ناراحتیه. و در گوشه دیگه از پیام اشاره میکنه که بهتره که دست از غرور و تکبر برداری و واقعیت زندگی تو بپذیری. وقتی که خودت رو بپذیری و شرایط و اون چه که هست، اون حقیقت و اون واقعیت رو باهاش کنار بیای، متوجه میشه که یک باری از رو دوشت برداشته شده و دیگه رنج بیهوده نمیبری و کاری کردی که الان دچار پشیمونی شدی. باید سعی کنی که جبرانش کنی. تا موقعی هم که جبرانش نکنی این عذابه با تو هست. شکل جبران کردن هم مثلا شاید به صورت غیر مستقیم باید صورت بگیره. مثلا تو یک خسارتی به یکی زدی، شاید اصلا خودش خبر نداره، خودش در جریان نیست. خیلی از مواقع اینجوری پیش میاد و اگه بخوای به صورت مستقیم بری بشه بگی خانم آقا مثلا من فلان کارو با تو کردم، یا بری بهش بگی من
یه اتفاقی افتاده و نتیجهش این شده که تو متحمل ضرر شدی. خب اینو که بری مستقیم بهش بگی، که گرچه درستش اینه که بری بهش بگی، ولی بعضی جاها جبران اون مشکل، اون خسارت خودش باز یک مشکل جدید به وجود میاره و به صورت غیر مستقیم باید اونو از ذهنت پاک کنی، به یک نفر دیگه کمک کنی، نظر کنی. ولی تا اونجایی که ممکنه همون مورد رو باید بری، فارغ از نتیجه و فارغ از این که چه قضاوتی تو رو میکنه باید انجام بدی. ولی خب چون اصرار نمیکنم و پیام هم بهش اشاره نکرده و شاید آمادگیش وجود نداشته باشه، اینو میتونی به شکلی درست با یک نفر مشورت کنی و ادای دین کنی. و در انتهای پیام برای حفظ آرامشت در کار دیگران دخالت نکن و سرت به کار خودت گرم باشه. اینو اول به خودم میگم. و این بود پیام امروز. سپاسگزار وجودت هستم، دلخوش به حضورت هستم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. و به قول سپهری که میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست، رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار رفیق.